رمضان نرقى بك رمضان عدت لنا رمضان. 40 حدیث نبوی در فضیلت رمضان. به نام خداوند بخشنده و مهربان. از ابو هریره خداوند از او راضی باد روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: ای بسا شب زنده داره که سود و منفعتشون از شب زنده داری بیدارخوابی است و ای بسا روزه داره که بهره اش از روزه تنها گرسنگی و تشنگی است. شخص مسلمان روزه‌دار باید شب‌های رمضان را مخلصانه با طاعت و عبادت گذراند، زیرا گاه شب زنده‌داری به اخلاص هست که به جز بیدارخوابی چیزی به دست نمی آورد و گاه روزه‌داری به اخلاص هست که به جز تشنگی و گرسنگی چیزی به دست نمی آورد. بنابراین شخص روزه‌دار باید زبانش را از غیبت و تهمت و سخنان بیهوده نگه دارد، همچنین چشمانش را از نظر حرام و گوشهایش را از شنیدن سخنان بیهوده و باطل نگاه دارد. پس برادران عزیز، ما باید با تمام عضوهایمان روزه بداریم، یعنی از کارهای بد، از سخنان بد، از سخنان بیهوده و باطل، از غیبت و تهمت و آن کارهایی که ناشایسته هستند دوری جوییم تا روزه امان کاملا به نزد الله قبول گردد. نرقى بك رمضان عدت لنا رمضان